درصد مدارس حضوری می شود. با واکسیناسیونی که در مرداد ماه نهایتا شهریور ماه انجام میشه و حتی اگر انجام هم نشه، مدارس از مهر 90 درصدشون باز میشن. یه 10 درصدی ممکنه در مناطق قرمز یا جای خاصی باشن باز نشن. اگر دیگه باز واکسیناسیون به تعویق بیفته، مهر و آبان مقاومتهایی انجام بشه، نهایتا از دی ماه هم مدارس هم دانشگاه کامل باز میشن، چون در همه جای دنیا آخرین جایی که تعطیل میشه مدرسه است. در ایران متاسفانه اولین جایی که تعطیل شده مدرسه است. در بحث کرونا هم اختلاف نظر خیلی زیاده که واکسیناسیون افراد زیر 18 سال الزامی یا الزامی نیست. اغلب پروتکل های جهانی میگن الزامی نیست و کرونا با افراد زیر 18 سال زیاد کاری نداره و نهایتا ابتلای یکی دو هفته مثل سرماخوردگی یا آنفولانزا بستری در خونه مراعات بکنن برطرف میشه. حالا ما وارد بحث نظریش نمیخوام، ولی از نظر کلی اینه. برای همین الان که میخوام کلاساتون انتخاب کنی، در نظر بگی که میخوای یه مسیر دولتی معمولی بری که زیاد وقتتو نگیره، در کلاسش کلاس آنلایناتو برداری، یا میخوای یه مسیر غیر انتفاعی خوب بروی، بعد مثلا اون درسایی که معلماش خوب نیستن رو از کلاس اینو استفاده بکنی، یا اینکه به قول گفتنی مسیر تیسوشانتو بری نواقص مدرسه‌تو پر بکنی، یا اینکه نه مثلا سیستم آموزش تو اصلا با مدرسه میری، مثلا میخوای خدمات مشاوره و آزمون کلاس اینو و فورتیک استفاده بکنی. اینا رو پس باید توی برنامه‌ریزی هاتون بهش دقت کنید و حواستون باشه. چه کسانی آزمون بدن یا ندن، اینو در اسلاید بعدی براتون کامل توضیح دادم. چه آزمونی بدهیم رو هم براتون جلوتر توضیح میدم. چه کتابی بخریم رو هم بهتون میگم. کدوم سیستم مشاوره مناسب من هست رو براتون خواهم گفت. پس امروز ما در مورد کتاب‌های کمک آموزشی، چه آزمونی بدیم چه آزمونی ندیم و سیستم مشاوره‌ای که مناسب شما هست با هم صحبت میکنیم. پس اینم طرح درس امروز. خب بچه‌ای که طرح درس رو متوجه شدین عدد دو رو بفرستین. بچه ها پیام های شما این طرفه، وقتی من رو به دوربین دارم صحبت میکنم خب نمیتونم پیاماتون رو همزمان بخونم. وقتایی که من کات میدم میام سوالاتتون رو میخونم و جواب میدم. خب پس طرح درس امروز متوجه شدید، ما هر جلسه پس طرح درس داریم که من از هفته بعد تو استوری هام براتون اعلام میکنم که دقیقا بدونید چه اتفاقی داره در کلاسمون قراره بیفته. خب بچه‌هایی که نهمن و میرن دهم، به خصوص پدر مادرایی که الان مخاطب ما هست، اگه بچه‌تون نهمه داره میره دهم، بدبخت دیگه ولش کنید، تابستون این درس و مشقی نداره. خیلی اگه خواستین هنر بکنید، نهمش ریاضیش علومش درسی که سنبل شده در مطالعه اونا رو اصلاح بکنه. اگر خواست حالا یکی دو تا فصل از درسای دهم هم زودتر شروع بکنه، ولی نه دیگه دعوا نیست، جنگ نیست که نهم شما با درس بخونی و جون بکنی و مواردی از دست. کنکور بچهای نهم به دهم هم یه کنکور بدون عمومی است. تمرکزتون رو بذارید رو تقویت دروس اختصاصی به ویژه ریاضی و فیزیک و اونم نوع تستیش و یادگیری مفهومیش. بچه‌ای که دهمن و میرن یازدهم، اینا هم نیازی نیست تابستون آزمونی بدن. پس این بچه هم تابستون یاد از مهر همه دهم یازدهم دوازدهم واجب است که آزمون بدن. از مهر دهم یازدهم دوازدهم واجب است که آزمون بدن. در تابستون بچه نهم به دهم و دهم به یازدهم نیاز نیست آزمون بدن. اگر البته آزمون دادن ضرری نداره، مثلا قلمچی رو ثبت نام کنید. 5 مرحله است، حالا 3 مرحله اش هم میدید، 2 مرحله اش رو غیبت میکنی، یا اینکه اصلا دفترچه آزمونا رو بگیری خودت تو خونه از خودت آفلاین این امتحانا رو بزنی و داشته باشی. رو سایت قلمچی هم به صورت رایگان برگزار میشه. بس. و اما بچه های یازدهم، یازدهمی هایی که میرن دوازدهم و پارسال آزمون میداده، بچه که یازدهمه و داره میره دوازدهم، پارسال هم آزمون داده، با آزمون و منطقش آشناس، نیازی نیست تابستون آزمون بده. اگر مدرسه میرید و تداخل با فعالیت های مدرسه‌تون داره، مثلا تو مدرسه تیسوشان میری 5 روز تو هفته براتون کلاس گذاشتن، 3 روزش حضوریه 2 روزش آنلاینه، خب اینا معلم ها میخوان بیان، یکی میخواد دهم بگه یکی یازدهم میخواد بگه یکی میخواد دوازدهم شروع کنه، این برنامه با برنامه جنبندی دهم و یازدهم یا شروع زود هنگام دوازدهم قلمچی و گزینه دو گاج و اینا سازگاری نداره. برای همین اگه بری آزمون بدی قاطی میکنی. اگر پس پارسال آزمون دادی، میدونی آزمون چیه، تراز چیه، من چیم، اینجا کجاست، در تابستون میتونی طبق برنامه کلاس ها و مدرسه و آموزشگاه بری جلو و این فشار مضاعف رو تحمل نکنی. اگر ولی یازدهم اصلا امتحان ندادی، کلا تعطیلی، اصلا نمیدونی آزمون چیه، تراز چیه، من کجام، اینجا کجاست، حتما آزمون میدی.
در تابستون یه بلاهایی سرت میاد، گناهانت بخشش بخشیده میشه، آمرزیده میشه، آماده دوازدهم میشی. چون ما وقت نداریم تازه در دوازدهم به تو بگیم درصد چیه، گواه چیه، نمیدونم آزمون فورتیک چیه، پیش آزمون چیه، مواردی از این دست. برای همین بچه‌هایی که تو عمرشون آزمون ندادن حتی